یه حیوانیه ما میگیم شترک، یعنی شتر کوچولو، اشترکو. خب همه چیز هست به غیر شتر. خب پوزش یه حیوان دیگه، گوشش یه حیوانی، گردنش حیوان دیگه، یه پاش حیوان دیگه، یه دنبش حیوان دیگه. خب شبیه همه حیوانات هست به غیر شتر. خب که ما میگیم شتر اشترکو، خب شتر کوچولو. اینو هنوز چیز نکردن. بهترین سفالو همدان داره، اصفهان داره، جاهای دیگه داره. این منحصر به فرد مینابه. یکی هم دیگه توی انحصاری من که انحصارش متعلق به مینابه، همین جهله که الان بعداً میارم اونم توضیحش میدم که اونم هیچ جای دنیا و کشور یه چه نامو به زبان محلی بگن جهله یا همه کوزه آبن. خب یکی از صنایع سفالی و کوزه‌های انحصاری هستند که فقط در میناب ساخته بود، در هیچ جای دنیا ساخته نبوده. بعضی اگن که جهله از آفریقا هوندن، همه ناخداهایی که روتن به شاخ آفریقا از طریق بندر تیاب و برگشت شو کردن. کوزه یک روز در مجاورت هوای آزاد نوست که یه خورده به خودی بگن، بعد با دست چپ خودی که داخل یک تکه سنگن و پهنن داخل یک کوزه قرار دید، همینجوری که من دست خود داخل یک کردنم. خب بعد با یه تکه چوبی که چوب‌های کنار معمولا سفت‌ترین و محکم‌ترین چوب این منطقه هن قرار دید تو دست خود که هم پهنن. بعد روی همین استوانه باریکی که از اینجا تا اینجا هن به صورت دورانی یا چرخشی از زن و شکم کوزه بزرگ و بزرگ و بزرگ و بزرگ. علت این که اصلا کوزه گرد درست کنن چه؟ علت اینن که آب به صورت دورانی وقتی که به دیواره درونی کوزه یا هم جهله برخورده کن، املاح مثل گلولای آب به دیواره داخلی جهله چسبی و زمانی که جهله خورده بود شما یک لایه سفید رنگی از گلولای داخلی تعدی. اگر هم جهله شکسته نبوده دیگه از بیرون جهله هیچ نمی پسینادا و وقتی که نم پسینادا افراد فهمیشو که یه دیگه حوزه آب سرد کنی خودی خارج بودن و به گوشه شونا معمولا برای شستن آب، برای شستن لباس ها، برای آب برای حیوانات و کارهای دیگه. جهله آب سرد کن باید همیشه نم روش قرار بگنته، یعنی یک نمی دور تا دوری قرار بگن که او بادی که به یخ خود خنک کنندگیش بشته بود. دیگه اینه که این شیارها را روش ترسیم شو کردن که آب یا هم نم آب برای ثانیه های بیشتری در همین شیارها قرار بگم و نیاد بلا فاصله پایین. همین چند ثانیه که آب توی شیارها قرار گرفت و ماندگاریش بیشتر بود، وقتی که باد به یخ خود بر آب سرد کنی این آب بیشتر بود. علت این که گردنی بلند درست شو کردن چون که آب از کوزه از جهله همیشه چکه کنته، معمولا از مخزن اصلیش کم نبوده. برگردید معمولا جهله به 6500 سال قبل از میلاد مسیح که در منطقه میناب رواج پیدا کرد. هر که تو منطقه خودی باید کار خدا. احسن. و این بازار انحصار چه کسی به وجودی واردن؟ الان بعداً دیگه راجع به حصیر بافی توضیح دادم که روستای باد بزن ساز یه روستایین، روستای جارو باف یه روستایین، کسانی که تناب درست شو کردن داخل روستای دیگه زندگی شو کردن. هر روستایی مردم او زمان انحصاری فقط به فقط یک کلم کالا تولید شو کردن و روز پنجشنبه کلا روستاها ارائه شو کردن به پنجشنبه بازار مینا، حالا کالاهای پا یا اینکه برای خرید و فروشش. در منطقه میناب گلی داریم به نام گل کیدی یا کیدی که این گل یکی از بهترین نوع گل هاست. الان در کتاب سدید و سلطنه اومده که مردم بومی و محلی منطقه میناب روی سر این گل ساز و دهل می زدن تا این گل آبستن بشه. بعد از وسط شاخ و برگش یک غنچه بزرگی بیرون میاد، حالت توپک بزرگی در میاد که یک گل برگش توانایی این داره که صندوق لباس شما را به مدت 1 سال خوشبو نگه بداره و وقتی که این کار انجام میشد پدر خانواده یا مادر خانواده دست فرزندان میدادن گلبرگ های این گل که به خانواده های همسایه تقسیم میکردن. الان بهترین کشور گل و گیاه هلنده که برای آبستن کردن و بارور کردن
گلها و گیاهانشان معمولا از موسیقی استفاده میکردن، در صورتی که در مینا 400-500 سال پیش مردم منطقه به آواها و نواها بر روی گلها و گیاهان پی بردند و از موسیقی برای آبستن کردن گلها استفاده میکردن. هم نام بسیاری از مردان منطقه مینا بهم است، میگن فلانی به عنوان کیدی یا کیدی، مثلا اسم اشخاص هم میذارن روی گلها. حسیر بافی اگر ورود پیدا بکنیم یه مبحث بسیار کلانیه. تو حوزه سفال هم اگر ورود پیدا بکنیم جزء شهرهای تاریخی سفالگری هستند، گرچه که شهرهایی مثل اصفهان، همدان، یزد توی سفال واقعا پیشرو این مجموعه هستن، منتها در بحث سفالگری بعضی از کارها انحصاری هستند. الان وقتی که ما نگاه میکنیم یک درخت خرما، از جز این درخت خرما اگر شما داخل نمایشگاه نگاه میکردید بیش از 500 قلم کالا فقط از برگ درخت خرما صنعتگرای ما تولید کرده بودن. از لیف درخت خرما تو زمانهای گذشته خب که صنعت برق نبوده، صنعت نمیدونم پلاستیک نبوده، این نوع ابر و دوشک‌های جدیدی نبوده، از لیف خرما برای بالششون، برای دوشکشون استفاده می‌کردن، برای لحافشون استفاده می‌کردن. از چوب درخت خرما انواع سون درست می‌کردن که خانه‌های خودشون رو درست می‌کردن. از پنیر درخت خرما هم استفاده می‌شد برای خوردن. از اون چوب حایل بین میوه درخت خرما و پنیر درخت خرما، چوب پهنی بزرگی بایستی 3 شبانه روز داخل آب خیس بخوره تا شما بتونید لانه پرنده درست بکنید، انواع سینی درست بکنید. معمولا درخت خرما از 3 سالگی معمولا شروع میکنن به توی جای مناسب تر تمیزی باشه، معمولا 3 تا 5 سال شروع به باردهی میکنه. درخت انبه چطور؟ انبه الان این پیوندی ها معمولا زود ثمر میدن، منتها انبه های که به اصطلاح حالا نژاد قدیمی خودشون هم معمولا از 5 سال، بین 5 تا 10 سال طول میکشه.